So I want you to notice that from the very beginning, from the moment they arrive at Sinai, before the giving of the Ten Commandments, before anything else happens, God tells them that what is about to happen is conditional. من چیزی رو که میخوام خوب متوجه بشید اینه که همون لحظه که قوم به سینا وارد میشه خداوند بلافاصله میگه که این برکت من شرطی خواهد بود، مشروط خواهد بود برای شما. Okay? Which is in contrast to what God told Abraham about these promises are unconditional. ولی این وعده هایی که در کوه سینا ما می‌بینیم کاملا در تضاد وعده هایی هست که خداوند به ابراهیم داد، چون وعده هایی که خداوند به ابراهیم داد بدون شرط بود، ولی اینجا این وعده ها شرطی هستند. And so because these promises are dependent on God's faithfulness, the promises to Abraham are dependent upon God's faithfulness, and because God is perfectly faithful, there are no conditions on us for these to be fulfilled. وعده هایی که خداوند به ابراهیم داد دلیل این که بدون شرط هستن این هستش که وعده ای است که خداوند میده و خداوند وقتی چیزی رو میگه خداوند کامل است، قادر مطلق است و در نتیجه حتما به انجام خواهد رسید. اون یکی وعده ها شرطی هست چون انسان هست که باید کاری رو در مقابل خداوند انجام بده و چون ما هستیم ما شکست میخوریم و نمیتونه بدون قید و شرط باشه. Okay. But what happens here at Sinai, which we'll see is the giving of the law, the giving of the tabernacle, that is conditional. That is dependent on the faithfulness, the obedience of people. و اون اتفاقی که داره میفته در کوه سینا با موسی شرطی است به خاطر اینکه ارتباط داره با وفاداری قوم. Okay, we'll see more of this as we keep going forward, but I just want you to notice that from the very beginning, God puts this word agar as the introduction to everything that's about to take place. میخوام این موضوع رو خیلی در نظر داشته باشید. همینجوری که میریم جلو اینو بیشتر خواهیم دید که خداوند در این وعده ها کلمه اگر رو میذاره که به معنی این هستش که این موضوع شرطی هستش. Okay, so now let's go forward to still in chapter 19. Let's read verses 9 through 12. فصل 19 9 تا 12 رو خواهر شما میخونیم. و خداوند به موسی گفت اینک من در ابر و مظلم نزد تو می آیم تا هنگامی که به تو سخن گویم قوم بشنوند و بعد تو نیز همیشه ایمان داشته باشند. پس موسی سخنان قوم را به خداوند باز گفت. خداوند به موسی گفت نزد قوم برو و ایشان را امروز و فردا تقدیس نما و ایشان رخت خود را بشویند و در روز سوم مهیا باشید، زیرا که در روز سوم خداوند در نظر تمامی قوم بر کوه سینا نازل شود. و حدود برای قوم از هر طرف قرار ده و بگو با حذر باشید از اینکه به فراز کوه برآیید یا دامنه آن را لمس نمایید، زیرا هر که کوه را لمس کند به راستی کشته شود. Okay, so what we see here, I think as I told you earlier, the two big themes of Sinai are the presence of God and the law. همونجوری که بهتون گفتم دو موضوع اصلی در سینا حضور خداوند و قوانین شریعت هست. So the people come to Mount Sinai and God meets them there. و مردم و خداوند قوم خداوند میان تو سینا و خداوند باهاشون اونجا ملاقات میکنه. So God tells them to prepare to see his presence, to experience his presence. But at the same time,
they're not really allowed to go near, right? Verse 12. و اینجا خداوند داره میگه که خودشون آماده بکنن برای حضورش، ولی در این حال که برای حضورش اونا رو میگه، قوم میگه آماده بشن، براشون محدودیت هم میگذاره، میگه زیاد نزدیک من هم نیایین. در آیه 12 ما این رو میبینیم. Okay, so God is going to show himself to the people, but nevertheless they have to stay at a distance. و خداوند اجازه میده که خودش رو به قوم نشون بده، ولی توی این کوه میگه که نزدیک حتی دامنش هم نیان و ولی با من فاصله داشته باشن چون میمیرن اگه بیان. Okay, so there's a tension here. There's a problem. God wants to have the people in his presence, but they can't really be in his presence because of sin. و حالا اینجا یه مشکلی وجود داره. خداوند دوست داره با قوم باشه و کنار قوم باشه، ولی نمیتونه با قوم باشه و باید ازشون فاصله داشته باشه و دلیلش همین هستش که هنوز گناه وجود داره و خداوند نمیتونه با گناه ادغام بشه. Okay, and there's this warning that if the people come too close, then they will die. They will be killed by the holiness of his presence. و هشدارم این هستش که اگر بیان نزدیک بشن کشته میشن به خاطر اینکه قدوسیت خداوند نمیتونه گناه رو بر بتابه و از بین میرن. Okay. So we need to notice here that there is this, God is inviting the people back into his presence just like they had in the garden, and yet there's still a problem. Okay? There's a problem that has not been resolved yet. و اینجا مثل همون که در باغ عدن هم ما مشکل رو دیدیم، خداوند میخواد حضور داشته باشه با قوم خودش، ولی یه مشکلی داره که اجازه نمیده کاملا حضور انسان با حضور خداوند یکی بشه. با قوم هم اینجا همین مشکل هنوز هست. Okay, because if we look back in the garden, Adam and Eve were in God's presence. There was no warning to not get too close. برای اینکه اگه به باغ عدن نگاه بکنید قبل از گناه آدم و حوا نزدیک بودن به خداوند و حضور خداوند رو داشتن و هشداری هم نبود که به خدا نزدیک نشن. Okay. Okay, so moving on from that. We get to chapter 20, we get to the law. وقتی ما میرسیم به فصل 20 دیگه احکام داده میشه. And it's not just the Ten Commandments. We see the Ten Commandments that God gives to Moses, but as you keep reading for the next several chapters, actually, there's a lot of laws that God gives. فقط اینجا 10 فرمان نیست، همینجوری که ادامه میدیم میبینیم خیلی قوانین مختلفی وجود داره که خداوند میده اونها رو. Okay, there's all kinds of laws that govern their worship and just kind of civil laws that govern how they're supposed to live together and what to do about crimes and all these things. انواع قوانین رو خداوند میده. یک سری قوانینشون در ارتباط با چگونگی پرستش خداوند هست. یک سری قوانین مدنی هست که خداوند به قوم میگه چجوری باید با هم دیگه همزیستی داشته باشن. Okay, so I want to talk a little bit about, or think a little bit about the purpose of the law and the nature of God's law. من یه مقدار میخوام صحبت بکنم در مورد هدف شریعت و طبیعتش. Okay, we've already said the law, one of its functions is to describe how the people are to live in order to remain in the presence of God. گفتیم یکی از دلایل اصلی شریعت قوانین این بود که میگفت به قوم چطوری باید زندگی بکنن تا بتونن حضور خداوند رو در میانشون داشته باشن. Okay. But it's also important to recognize that God's law is good, is for the good of the people. و یه چیز دیگه هم که باید بدونیم این هستش که قوانین خداوند برای قومش خوب هستند. Okay, we can see it. Let's just look quickly in Deuteronomy chapter 10 verses 12 and 13. 10, 12 و 13. پس الان اسرائیل یهوه خدایت از تو چه می‌خواهد جز این که از یهوه خدایت بترسی و در همه طریق‌هایش سلوک نمایی
و او را دوست بداری و یهوه خدای خود را به تمامی دل و به تمامی جان خود عبادت نمایی و اوامر خداوند و فرایض او را که من امروز تو را برای خیریت امر می‌فرمایم نگاه داری. God's laws are for our good. پس فرایض خداوند برای خوبی ما هستش. قوانین خداوند. Right? God's laws are not just random things that God wants us to do to prove our love for Him or to test us. God gives us laws for our good, for our benefit. پس قوانین خداوند یک سری قوانین رندومی نیست که خداوند فقط بده تا بیاد آزمایش کنه محبت ما رو برای خودش، بلکه خداوند قوانینش رو داده برای خیریت ما، خوبی ما. But they also teach us about God's holiness. They teach us that God is holy. و همچنین به ما یاد میده در مورد قدوسیت خداوند. And God tells His people that there is blessing for obedience and cursing for disobedience. و چیزی که تعلیم میده قوانین خداوند این هستش که اطاعت باعث برکت میشه و نااطاعتی باعث تنبیه میشه. And we know that ultimately, as Paul tells us in Galatians, that one of the purposes of the law is to lead us to Christ. و یکی از چیزهایی که پولس در غلاطیان به ما تعلیم میده این هستش که قوانین شریعت در نهایت ما رو هدایت میکنه به عیسی مسیح. Okay. How does the law lead us to Christ? چطوری شریعت ما رو به مسیح هدایت میکنه؟ Well, it shows us that we are sinners. به ما نشون میده که ما گناهکار هستیم. And it shows us that we have no hope of being right with God unless there is a provision for God to make us right. و به ما نشون میده که شریعت به ما نشون میده که ما امیدی برامون باقی نمیمونه اگر بخوایم با اعمال خودمون عادل شمرده بشیم. Okay. Now there are different kinds of laws. The biblical laws or the Old Covenant laws fall basically into three categories. سه تا طبقه بندی اصلی در مورد قوانین وجود داره. The first group we call ceremonial laws. یکی میگیم قوانین مراسمی یا رسومات. Those are the laws that pertain to worship in the temple and how sacrifices were to be offered and how the priests were to do their duties. که ارتباط داره به این که چطوری خداوند میاد قوانین رو میده که پرستش باید بکنن، چطوری باید برن وارد معبد بشن. اینا قوانینی هستش که قوانین مذهبی رسوماتی است. So there are a lot of laws that are connected to the sacrificial system of the Old Covenant. و خیلی قوانین وجود داره در مورد شرایط قربانی دادن در عهد قدیم. But all those laws were fulfilled when Jesus came and offered the perfect sacrifice. و تمام این قوانین به انجام میرسه و کامل میشه وقتی که عیسی مسیح میاد و قربانی اعظم میشه. Okay, so you might wonder why, if God commands His people to offer all these sacrifices, why aren't we still obeying those commands, right? وقتی ما نگاه میکنیم تمام این قوانین رو در مورد مسائل مذهبی و قربانی دادن، موقعی که میرسیم به عهد جدید باید سوال بکنیم از خودمون که چرا ما هیچ کدوم از اینا دیگه انجام نمیدیم، یعنی قربانی نمیدیم. And the reason is because Jesus was the perfect sacrifice. دلیلش این است که عیسی مسیح قربانی کامل بود. And so once Jesus came and died for us, there's no need to continue offering sacrifices now that the perfect sacrifice has been made. یک بار که عیسی مسیح اومد و برای ما مرد، به معنی این هست که دیگه نیازی نیست که ما ادامه بدیم به قربانی دادن.
Then another category of laws had to do with, or what we call civil laws. بعدیش قوانین مدنی هستش. And they all had to do with really the nation of Israel being a country and needing laws for governing the behavior of the people. و این به معنای این هستش که قوم اسرائیل یک کشور خودش داره میشه و باید به عنوان یک کشور قوانینی رو داشته باشه که مردم بتونن با همدیگه زندگی بکنن. Okay, and there were laws about marriage and stealing and murder and all those things. و قوانین مختلف وجود داره در مورد ازدواج، دزدی، قتل و همه چیزایی که این گونه هستن. Okay, and because those laws pertain to Israel as a nation, we also understand that they don't specifically apply to us because we are not part of the nation of Israel. و اگرچه این قوانینی هستن که خداوند داده به قوم، ما باید در نظر داشته باشیم که امروز ما قسمتی از کشور اسرائیل نیستیم که از این قوانین بخوایم پیروی بکنیم. ما دیگه هر کدومون از کشورهای مختلف هستیم. Okay, we have civil laws from the government of the countries that we live in. ما قوانین مدنیمون رو الان از کشورهایی که درشون هستیم از حکومت‌های اونها میگیریم. Okay, and the New Testament tells us that we are subject to those laws, the laws of our king or our government. و عهد جدید هم اینو به ما میگه که ما باید احترام بگذاریم به قوانین کشوری که درش هستیم. Okay, and then the third kind of law is what we call the moral law. و سومین طبقه بندی قوانینی هست که ما بهش میگذاریم اسمشون رو قوانین رفتاری. Okay, such as the Ten Commandments. مثل 10 فرمان. And those laws are eternal. They are a reflection of God's character and what holiness means for us, and those laws never really come to an end. قوانین اخلاق همیشگی خواهند بود و هیچ وقت تمام نمیشه به خاطر اینکه اونا چیزهایی هستش که نشون میده ما رو چجوری باید مثل خداوند بشیم و قدوس زندگی بکنیم و همیشه باید ازشون استفاده کرد مثل 10 فرمان. But I will say that those laws, even the Ten Commandments, even the moral law of God, was never a means of salvation. و حتی قوانین اخلاقی هم به قول معروف ابزاری برای نجات هیچ وقت نبود که اگر اونا رو انجام بدی نجات پیدا بکنی. Okay? Salvation for God's people has always been by grace through faith. نجات برای قوم خداوند همیشه این گونه بوده که از طریق فیض خداوند و ایمان بوده. Okay, as we saw in the life of Abraham, all the way back in Genesis 15. و همچنین دیدیم این موضوع رو توی زندگی ابراهیم در فصل 15 پیدایش. Where we're told that he was justified by faith and not by works. و به ما اونجا گفته شد که ابراهیم با ایمانش بود که عادل شمرده شد نه با اعمالش. Okay. Okay, so that's just to help. I think sometimes people wonder why we still follow some of the laws of the Old Testament, but not all of them. And do we just get to choose which ones we follow, or is there a reason why we follow some and not others? امیدوارم که این یه مقدار کمکتون کرده باشه، چون خیلی موقع سوالی که از ما مطرح میشه که کدوم قوانین عهد قدیم باید هنوز من اجرا بکنم و کدومشو نباید بکنم. این باید جواب شما رو عهد قدیم این باید جواب شما رو داده باشه. One other function of some of the laws, for example, the food laws, was to prevent Israel from mixing with the nations around them. یکی از خاصیت‌های قوانین این بود که مثلا به طور مثال قوانین خورد و خوراک چه چیزی رو میتونن بخورن یا نمیخورن
برای این بود که اسرائیل رو از ادغام شدن با قوم‌های دیگه خداوند جلوگیری کنه. اجازه نده که با قوم‌های دیگه قاطی بشن. Okay, there's a few laws, a few commandments that seem very unusual to us. و یه سری از قوانینی هم وجود دارن، احکام وجود دارن که از نظر ما خیلی عجیب و غریب میاد. For example, there is a commandment about planting seeds and not planting one row of one seed next to a row of a different kind of seed. مثلا احکامی مثل این که وقتی که دارید دانه‌های رو بذرهایی رو میکارید تو یه ردیف یه بذر رو نکارید، تو ردیف بعدی یه بذر دیگه، همه از یه بذر باشن. Okay, there's another commandment about weaving cloth and not using I think it's linen. Don't mix linen and wool together. مثلا وقتی که داشتن پارچه برای خودشون میبافتن، مثلا میگه پنبه رو با مثلا پشم قاطی نکنید، این دوتا رو به هم دیگه ادغام نکنید. And we look at those kinds of laws and we're like, what's the matter with that? Why is there a problem mixing two materials together? و وقتی ما با اون قوانین نگاه میکنیم از خودمون سوال میکنیم مشکل چیه؟ مثلا چه اشکالی وجود میاد اگر دو جور پارچه با هم قاطی بشه؟ But I think those laws are intended to demonstrate, to remind the people that they are to remain separate from the other nations around them. و به نظر من این قوانین به قوم داده شده بود که یادآوری کنه بهشون که شما باید از اقوام دیگه جدا شده زندگی بکنید. Okay, and the food laws, they're not allowed to eat, animals with the split hoof and various things that they were not allowed to eat. مثلا قوانین غذایی که حیواناتی رو که سمشون جدا نشده رو، دو تیکه نشده رو حق ندارن بخورن، به خاطر این بود که با اقوام دیگه با امتها قاطی نشن. And again, you say, what's up with that? Why can't they eat these things? Are there health reasons or what's the deal there? شاید از خود سوال بکنید چرا نمیتونستن بخورن؟ آیا موضوع پزشکی بود، یعنی سلامتی بود یا نه؟ And again, I think the point there is, if you can't eat the same food as your neighbors, then you don't really become friends with them. You don't mix with them. و daliil اینجا بود که اگر غذایی که شما میخوری با غذای همسایگانت یکی نباشه، به این راحتی نمیتونی باهاشون ادغام بشی. Okay? And of course, when we get to the New Testament, we see that God reveals to Peter that all those laws about the food no longer have to be obeyed. و جالب اینجاست که وقتی میرسیم به عهد جدید میبینیم که خداوند اون خواب رو به پتروس میده که تمام این حیواناتی که گفته بود نخوری رو نشون میده و میگه نه، از این بعد هر چی میخوای بخور. And the reason for that is part of the nature of the church is called to go out into the world and to change the world. و دلیل برای این هستش که کلیسا خواندگیش این هستش که به اقصا نقاط جهان بره و وقتی که میره باید بتونه با مردم ارتباط برقرار کنه. Right? Israel was called to stay away from the world, to be an isolated nation among themselves. ولی اسرائیل رو خداوند خوانده بود که با دنیای بیرون قاطی نشه و کاملا خودش رو ایزوله نگه داره. Okay. Now, there are probably several reasons for that. Part of that is to protect their holiness and their purity as a nation. و اینجا یک دلیلش هم این بودش که خداوند می‌خواست قوم قدوس زندگی بکنه و با قوم‌های دیگه نباشه. But I think one of the main reasons for that is because of the promise given to Abraham. و یکی از دلایل دیگه هم فکر می‌کنم به خاطر وعده‌هایی بود که خداوند به ابراهیم داده بود. Because God told Abraham that through his seed all the families of the earth would be blessed. به خاطر اینکه خداوند به ابراهیم گفته بود که از طریق ذریت تو همه قبایل برکت خواهند گرفت. And if the nation of Israel had been allowed to mix with the nations around them and to be kind of diluted into the rest of the nations, then
when Jesus came, we would not have known that he was a descendant of Abraham. و دلیلش این هستش که اگر خداوند اجازه میداد که قوم اسرائیل بره و با اقوام دیگه قاطی بشه، اون وقت اون وعده که خداوند داده بود که از ذریت تو همه اقوام برکت میگیرن از بین میرفت. ما با راحتی نمیتونستیم بگیم که عیسی مسیح همون وعده هستش. پس خداوند قومو حفظ کرد تا به زمان عیسی مسیح برسه که مطمئن باشیم از ذریت ابراهیم حالا همه اقوام میتونن برکت بگیرن. If we look at, if we look at ancient history, there were many nations that no longer exist. و ما وقتی نگاه میکنیم به تاریخ مثلا قدیم باستان متوجه میشیم خیلی از اقوام دیگه وجود خارجی ندارن، منقرض شدن. Right? When we read through the Old Testament, there's the Canaanites and the Jebusites and the Perizzites, and there's all these nations, and we don't really know what happened to them. وقتی نگاه میکنیم تو عهد قدیم میبینیم که اقوام دیگری وجود دارن مثل کنعانیان و جبوسیان و پراسیان و اینا، و میبینیم که دیگه اصلا نیستن، کسی نمیدونه اینا کجا. Okay, but these laws, these separation laws, protected Israel from mixing, so that they moved through history as a known entity as the children of Abraham. ولی این قوم رو خداوند میگه با دنیا قاطی نشین تا از تاریخ عبور کنن با عنوان کسانی که معروف هستن به فرزندان ابراهیم تا برسیم به زمان عهد جدید. So when Jesus comes, as we have already talked about, Matthew and Luke and the others can say he is a descendant of Abraham. و در مورد این با هم دیگه صحبت کردیم. پس وقتی میرسیم به زمان عیسی مسیح، متی و لوقا و مرقس و دیگران میتونن به راحتی بگن این عیسی مسیح هستش که فرزند ابراهیم، از نسل ابراهیم هستش.